سلام، به خبر شش خوش آمدید. امروز پنجشنبه 13 ماه ثور سال 1397 هجری خورشیدی است. در آغاز سرخط چند خبر. آغاز رسمی روند توزیع شناسنامه های برقی از سوی رئیس جمهور و مخالفت همزمان رئیس اجرایی حکومت با آغاز این روند. برقی تذکره په دې باندې استوار ده چې معلومات په اساسي توګه بیل تقلب او بیل مداخلین پولیگی دیگه مشروعیت نداره. این تصمیم اصلا از اساس از بنا پس از 4 سال میاین یک بزرگوار یک گپ میذاره، میگه ما یک گام به طرف ترقی و پیشرفت بکنیم. بزرگوار دیگهش که در واقع همتیمش از دهی ائتلاف کلان بومه که آغاز بحران کلان افغانستان. مراسم یاد بود و دعاخوانی به قربانیان حمله خونین بر خبرنگاران در کشور. یا کسایی هستند که تا آخرین رمق حیات از آزادی بیان دفاع کردند. ثبت نام های بیش از 900 هزار تن از شهروندان کشور در 19 روز گذشته برای رأی دادن در انتخابات پارلمانی. برگزاری مراسم عروسی گروهی 82 جفت در ولسوالی گرشک هلمند. با قحطی در یمن جنگ زده و روبرو شدن هزاران کودک با تغذیه بد در این کشور. مشروع خبرها. روند توزیع شناسنامه های برقی امروز با دادن نخستین شناسنامه بر رئیس جمهور غنی به گونه رسمی آغاز شد. رئیس جمهور توزیع شناسنامه های برقی را در تامین امنیت و حکومتداری خوب اثرگذار می داند. آقای غنی می گوید که شناسنامه های برقی نشانه وحدت ملی شهروندان کشور است و هر کسی می تواند هویت خودش را در آن بیابد. مسعود انزار گزارش می دهد. پس از چند سال انتظار و در اوج اختلاف ها بر سر چگونگی توزیع شناسنامه های برقی، رئیس جمهور و شماری از مقام های بلندپایه دولتی از نخستین کسانی هستند که امروز شناسنامه های برقیشان را در مراسم در اداره ثبت احوال نفوذ میگیرند. مهمترین فیصله بر ما امنیت مردم افغانستان است که ما بتانیم بفهمیم که کی افغان است. بایومتریک از این به صورت واضح در تمام اسناد ثابت ساخته میتونه که کیست، از کجاست، سابقه از این چیست و این ضرورت عزیز که ما بتانیم فهمیم. شفافیت در انتخابات، ایجاد فرصت های کار، به میان آمدن حکومت داری خوب، روشن شدن جمعیت کشور و کمک در تامین امنیت و کاهش جرایم از سودمندی های شناسنامه های برقی گفته می شوند. برقی تذکره پدی باند استوار ده چه معلومات پا اساسی توگه بیل تقلبه او بیل مداخلین پولیگی. در زندگی هر افغان تحصیلات بسیار مثبت خود داشت، از لحاظ شفافیت، از لحاظ رشد اقتصادی، از لحاظ پروسه های انتخاباتی در آینده. با این همه حکومت افغانستان توزیع شناسنامه های برقی و کاغذی را همزمان آغاز کرده است و حکومت افغانستان میگوید که توزیع شناسنامه های کاغذی در روند انتخابات استفاده می شود و توزیع شناسنامه های برقی تنها در مرکز و با گذشت زمان در ولایت ها نیز ادامه خواهد داشت. مسعود انصار، تولو نیوز، کابل. اما رئیس اجرایی حکومت مخالفتش را با توزیع شناسنامه های برقی اعلام کرد. آقای عبدالله توزیع شناسنامه ها را نامشروع می داند و می گوید که در اوضاع کنونی آغاز این روند رفتن به سوی بحران است. رئیس اجرایی می افزاید که تأمین امنیت و برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان و انتخابات ریاست جمهوری سال آینده از اولویت هایی هستند که باید با آنها
رسیدگی شود. رئیس اجرائیه بیان که از کس نام ببرد میگوید در اوضاع کنونی که نتوانستند با مردم کار ایجاد نمایند، نباید با مردم وعده های عوام فریبانه داده شوند. انیس شهید در این باره گزارش دارد. رئیس اجرائیه میگوید پس از آنکه ریاست جمهوری روند ثبت نام را برای توزیع شناسنامه های برقی آغاز کرد، چندین بار با رئیس جمهور در این باره گفتگو کرده است، اما این گفتگوها به جایی نرسیدند. اول این گپ مشروعیت نداره، این تصمیم اصلا از اساس، از بنا، هر نام و عنوان را که میمانیم بالایش، این مشروعیت نداره. دومی دعوت به بحران است. آقای عبدالله هشدار می‌دهد که در اوضاع کنونی آغاز روند توزیع شناسنامه‌های برقی کشور را به سوی تفرقه خواهد برد. مشکل را حل نمی‌کنه، مشکل را اضافه می‌کنه. به همین نسبت بوده که در این تصمیم ما شریک نیستم و شریک نخواهد شدم و این را هم می‌دانم، همینطور مثل قف دست می‌دانم که الا اینکه ارقام نادرست به خورد مردم افغانستان بدیم، این پروسه به جای هم نمی‌رسه. شماری از شهروندان و سیاستگران مخالف درج شدن نام قوم ها و دین در شناسنامه های برقی هستند. پس از 4 سال میاین یک بزرگوار یک گپ میذاره، میگه ما یک گام به طرف ترقی و پیشرفت برداریم. بزرگوار دیگهش که در واقع همتیمش از ائتلاف کلان، او میگه که آغاز بحران کلان افغانستان. یکیش میگه که ما به وحدت رسیدیم، دیگهش میگه ما به بحران رسیدیم. ایشان ادعا دارن که توزیع تذکره یک پروسه ملی است. پروسه ملی فقط با اجماع ملی میتواند موفق شود و شکل بگیرد. در حالی که آشکارا مردم افغانستان علیه این تذکره اعتراض کردند. بانک اداره ثبت احوال نفوس بر بنیاد قانون اساسی تنها نام‌های 14 قوم را در شناسنامه‌های برقی درج خواهد کرد. شماری از قوم‌ها مخالف توزیع شناسنامه‌های برقی بر بنیاد آخرین قانون توشیح شده هستند. مراسم فاتح خانی 9 خبرنگار و تصویربردار امروز برگزار شد که بر روز دوشنبه در یک حمله انتحاری در کابل جان باختند. شمار از اعضای خانواده های این جان باختگان حکومت را در تامین امنیت شهروندان ناتوان می دانند. در همین حال رئیس اجرائیه حکومت را مسئول تامین امنیت جان های خبرنگاران می داند. انیس شهید در این باره هم گزارش آماده ساخته. مراسم یادبود و دعاخانی برای یار محمد توخی تصویربردار طلوع نیوز، غازی رسولی خبرنگار تلویزیون 1، محرم درانی، عبادالله هنانزی و سباون کاکر خبرنگاران رادیو آزادی، نوروز علی تصویر بردار تلویزیون 1، شاه مری عکاس آژانس خبری فرانس پرس در کابل، سلیم تلاش خبرنگار و علی سلیمی تصویر بردار تلویزیون مشعل اینجا در تلویزیون 1 برگزار شده است. اینا کسایی هستند که تا آخرین رمق حیات از آزادی بیان دفاع کردن. شماری از خبرنگاران، مقام‌های دولتی و اعضای خانواده‌های این خبرنگاران که به روز دوشنبه جان باختند در این مراسم حضور دارند و برای آرامش ارواح این قربانیان دعا می‌خوانند. اگر واقعاً تقاضای مردم افغانستان نمی باشه که ما طالب می‌خواهیم پس بیاید، معنایش است که ما از هر چه قربانی که مردم افغانستان در راه کسب آزادی خود داده هر چی دستاورد که است چشم پوش می کنند. این خبرنگاران به روز 10 ماه ثور هنگامی جان باختند که برای پوشش خبری یک حمله انتحاری در منطقه 6 درک کابل به این محل رفته بودند، اما خودشان آماج یک حمله انتحاری قرار گرفتند. 19 روز از آغاز روند ثبت نام‌های رای‌دهندگان گذشته. کمیسیون مستقل انتخابات می‌گوید که تا کنون بیش از 900 هزار تن در سراسر کشور ثبت نام کردند و این روند هنوز هم با کندی روبروست. در همین حال رئیس جمهور غنی از مردم می‌خواهد که انتخابات را جدی بگیرند. از سوی دیگر عبدالله عبدالله پابند نبودن ریاست جمهوری را به توافقنامه حکومت وحدت ملی علت اصلی تأخیر در عملی شدن اصلاحات انتخاباتی می‌داند و می‌گوید که این تأخیر سبب شده تا بی‌باوری مردم به انتخابات
پابرجا بماند و نیز به احزاب سیاسی در انتخابات مجلس نمایندگان سهم داده نشود. کریم امینی گزارش می‌دهد. رئیس جمهور غنی هنگام گرفتن شناسنامه برقی اعلام کرد که روند توزیع شناسنامه های کاغذی نیز ادامه خواهد یافت و از مردم خواست که با گرفتن شناسنامه های کاغذی و ثبت نام هایشان در انتخابات های پیش رو شرکت نمایند. دولت که به اساس اراده مردم استوار داشته باشه باید به صورت حتمی و لازمی انتخابات انجام بده تا به اساس از او آینده خود ما رقم بزنیم. در این میان با گذشت 19 روز از آغاز روند ثبت نام‌های رای دهندگان حضور مردم در مرکزهای ثبت نام پررنگ نیست، چنان که کمیسیون مستقل انتخابات از احتمال تمدید این روند در مرکزهای ولایت‌ها سخن می‌گوید. یکی در انتخابات های گذشته شرکت کردن ولی نتیجه مطلوب به دست نیاوردن، ای هم سبب بی‌علاقگی مردم شده و یا ممکن است نماینده هایی را که اینجا فرستادن شاید به خوبی نمایندگی نکرده باشه، بنان بی‌علاقه شدن. و دلیل دیگه ای هست که توزیع تذکره ورقی متاسفانه با او پلانی که با ما شرکت بودن دیرتر انجام شد. در همین حال رئیس اجرایی نقش احزاب سیاسی را در انتخابات مهم می داند و در این باره که چرا سهم احزاب در انتخابات مجلس نمایندگان در نظر گرفته نشد چنین می گوید. اگر در روز زمان این مسئله را حل می کردیم، باز به نظر دو نفر از جمع 13 نفر از یک کمیسیون عمل صورت نمی گرفت. امروز ما این بحران با احزاب سیاسی نمی داشتیم. پیش از این احزاب سیاسی در یک اعلامیه مشترک گفتند که اگر در انتخابات مجلس نمایندگان سهم احزاب در نظر گرفتن نشود، همکاری هایشان را با کمیسیون مستقل انتخابات قطع خواهند کرد. ریاست امنیت ملی از جلوگیری از دو حمله انتحاری در شهر کابل خبر می دهد. در خبرنامه این نهاد آمده است که یک شبکه 7 نفری طالبان را که قصد انجام حمله های انتحاری را بر شفاخانه شاه امان الله خان و وزارت امور داخله داشتند بازداشت کرده است. خبرنامه بیفزاید که بازداشت شدگان اعتراف کردند که حمله های انتحاری را در مدرسه های چمن پاکستان نزد مولوی احمد کندهاری آموختند. علی بیا زب بطل من ترین دیگه تا بیا ات من ترین را کمر شد تقریبا پندیش دیش مراسم عروسی 82 زوج در هلمند به گونه گروهی برگزار شد. در این مراسم که با کمک و همکاری یک نهاد غیر دولتی در ولسوالی گرش که ولایت هلمند برگزار شده، گفته می شود که با این کار جلو هزینه های گزاف مراسم عروسی این جوانان گرفته شده. برگزار کنندگان این مراسم مصارف عروسی را در اوضاع کنونی کشور کمرشکن میگویند. عبدالله حمیم در این باره از هلمند گزارش فرستاده. در یک اقدام کمپیشینه مراسم عروسی 82 جفت به گونه گروهی در ولسوالی گرش که ولایت هلمند برگزار شد. مسئولان نهادی که این مراسم را برگزار کرده است میگویند که هدفشان از این کار کمک به خانواده های نادار و مبارزه با فرهنگ ناپسند هزینه کردن پول زیاد در مراسم عروسی است. زموش مشران، زموش زوانان، زموش بینجری ده دی پروژه استقبال که یو ده موش باید چی ده دی و سخه منانه وکو، تشکوری وکو، ده دی و قدردانی وکو موشو تشه طول و ده دی شایدان وی چیز موش تنکی و بشانو، موش تنکی و زوانان، از اکو زوانانو ده دی ناوار دو دو ده پراکول و ده پارا پا دریابونو که غرق سوال پریگونو که بلاد قربانی سو شهیدان سو مرس سو برادرای عزیزم خوش به اول شما که شما این کار کردین امرای قریبی قریبا و امرای یتیم ها امرای دو کسایی که پول ندیشته پایسته ندیشته خوش به اول دو برادرای ما تی کار کرده. جوانانی که مراسم عروسیشان در گرشک در یکی از بخش های ناامن هلمند برگزار شده است میگویند که نیاز است تا چنین مراسم برای جوانان نادار دیگر و شکستن سنت های ناپسند در جامعه برگزار شوند. زلس لکه شل لکه ولود نخ بیخیر دیر ظلم دی
دغه کومک چې راغلی دی ډیر ښه کومک دی دا پایش لرو چې کاروبار دغه مشته برابر کی چې د خارج مملکتو ته لار نشي د ځوانان. در همین حال شمار از خانواده ها این جوانان می گویند که خانواده ها پول بسیار زیاد هنگام عروسی دخترانشان از خانواده های داماد ها می گیرند. خلک سرزی تر مرشم دو سوهانی در آقا لست مزدوری در. نو آقا با در پینزش پر لک لست لکش لک پچه در. مگن در دی پروسیس چول خلک بیخیر زادی. هم‌اکنون خانواده های دختر از 5 لک روپی پاکستانی گرفته تا 20 لک روپی پاکستانی همچون ولوار از خانواده های پسران در عروسی می گیرند. خبرهای جهان تا چند لحظه دیگر. ادامه خبرها. جنگ های چندین ساله در یمن مردم این کشور را با دشواری های بسیار روبرو ساختند. اکنون هزاران تن از کودکان و مادران یمنی با تغذیه بد روبرو هستند و به کمک های بیدرنگ انسان دوستانه نیاز دارند. برنامه جهانی خوراک سازمان ملل متحد نیز این وضع مردمان یمن را نگران کننده می داند. بر بنیاد گزارش ها اکنون 1.9 میلیون تن از مردمان یمن به ویژه مادران و کودکان از تغذیه بد رنج میبرند. یمن کشوری که در جنگ های داخلی چند ساله همه دار و ندارش را از دست داده است. اکنون مردم این کشور با چالش های فراوان از جمله کمبود خاروبار و نیز کمبود سرپناه و خدمات بهداشتی روبرو هستند. این بیجا شدگان یمنی میگویند که ساعت ها و حتی روزها را در گرسنگی سپری می کنند. ما هیچ چیز نداریم، حتی یک ریال هم نداریم. تا اکنون صبحانه نخوردیم، جای برای خوابیدن نیز نداریم. هنگامی که دخترم برای بازی با کودکان به بیرون می رود، هیچ پولی ندارد. از همین رو من بسیار اندوهگین هستم. در همین حال، پزشکان وضع مادران و کودکان یمنی را بسیار نگران کننده می دانند. هنگامی که شما به سوی مادران می بینید، در می یابید که همه با تغذیه بد روبرو هستند. پس شما از آنان چه انتظار دارید که به کودکانشان چی بدهند؟ در این میان، بخش کمک های غذایی سازمان ملل متحد خواستار کمک های بیشتر به آسیب دیدگان یمن است. با تأسف باید گفت که یمن از کشورهایی است که در حاشیه قرار گرفتند و مردم به ویژه زنان، کودکان و کسان آسیب پذیر دیگر با قحطی روبرو هستند. اکنون بیش از 2.9 میلیون که زنان و کودکان نیز در میانشان هستند از تغذیه بد رنج میبرند. بر بنیاد گزارش ها اکنون بیش از 2 میلیون تن از شهروندان این کشور در نبردهای چند ساله بیجا شدند و به کمک های بیدرنگ خاروبار، سرپناه و خدمات بهداشتی نیاز دارند. و چند گزارش کوتاه دیگر از جهان. منتظر از زیدی خبرنگاری که در سال 2008 میلادی بر جورج دبلیو بوش رئیس جمهور وقت ایالات متحده امریکا کفش هایش را پرتاب کرده بود، اکنون نامزد انتخابات پارلمانی عراق شده است. از زیدی می گوید که هدف از نامزد شدنش در مجلس نمایندگان عراق پیکار در برابر فساد در این کشور است. او در آن هنگام بوش را سگ خطاب کرده بود و گفته بود که پرتاب کفش هایش بوسه خداحافظی از سوی مردم به ویژه از سوی هزاران بیوه و یتیم عراق با جورج بوش است. در سقوط یک هواپیمای C-130 گارد ملی ایالات متحده امریکا دست کم 9 تن جان باختند. هنوز سقوط این هواپیما به گونه دقیق روشن نشده است، اما بررسی ها در این باره آغاز شدند. مسئولان یک باغ وحش در اتریش از به جهان آمدن 2 چوچه پلنگ خبر می دهند. آنان می گویند که چوچه های این پلنگ در وضع خوب بهداشتی هستند. مسئولان باغ وحش وینیا می گویند که تلاش دارند تا این چوچه ها را در شرایط خوب نگهداری کنند. با ادامه خبرهای کشور و جهان، رویدادهای اقتصادی لحظات بعد.
با این همچند خبر اقتصادی. شرکت برشناس پایار کار ساخت سبستیشن گلبهار خبر می دهد. سخنگوی این شرکت می گوید که پس از آزمایش های فنی این سبستیشن بزودی به بهره برداری سپرده خواهد شد. با بهره برداری این سبستیشن 32 میگاوات برق وارداتی به کاپیسا و ننگرهار توزیع می شود. حیدر شاه امید گزارش می دهد. سرانجام پروژه سبستیشن گلبهار که کار آن نخست از سوی بخش انجینری ارتش ایالات متحده آمریکا انجام می شد و سپس به وزارت انرژی و آب واگذار شد، اکنون به شرکت برشنا تسلیم داده شده است. همه شبکه ساخته شده در ولسوالی نجراب، در ولایت کاپیسا، در ترانسمیشن لاین با ننگرهار وصل است. با افتتاح ازی عملا کار همگی امی ساحات که ما بر شما گفتم برقدار میشن و از انرژی کاملا مستفید میشن. در کنار این پروژه، عملی‌سازی پروژه تولید برق خورشیدی در حصارشاهی و پیوند دادن سیم‌های برق با ظرفیت 70 مگاوات از سبستیشن ارغنده به ننگرهار از پروژه‌های دیگر هستند که در راستای بهبود برق‌رسانی به این ولایت عملی می‌شوند. اتاق تجارت و صنایع می‌گوید که در ننگرهار سرمایه‌گذاری‌های هنگفتی به ویژه در بخش صنایع انجام شدند و کمبود برق از مشکلات بزرگ این سرمایه‌گذاری‌هاست. فعلاً برق که وجود داره یکی مطمئن نیست، دوامدار نیست، وقتاً فوقتاً قطع میشه که ضرر بسیار زیان بسیار بزرگ را بالای فابریکه دارا وارد میکنه. ساخت سبستیشن گلبهار بخش از پروژه 116 میلیون دلاری است که با تمویل ایالات متحده آمریکا از سوی یک شرکت افغانی عملی شده است. در چارچوب این پروژه، افزون بر ساخت سبستیشن، سیم‌های برق وارداتی از چاریکار به این سبستیشن و از این سبستیشن به ولسوالی نجراب ولایت کاپیسا کشیده شدند. با این هم نرخ شماره از ارزها در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل. یک دلار آمریکایی 70 افغانی و 40 پول، یک یورو 84 افغانی و 50 پول، یک درهم امارات 19 افغانی و 10 پول، 1000 روبیه هندی 1060 افغانی، 1000 تومان ایرانی 13 افغانی و 1000 روپیه پاکستانی 587 افغانی. مرور بر تازه های ورزش هم بعدتر. تیم والیبال بانوان سرمیاشت فاتح رقابتوی والیبال بانوان کابل شد. در فرجام این دیدار این رقابت ها که میان تیم خوی سرمیاشت و شهرداری برگزار گردید، تیم سرمیاشت موفق شد 3-1 تیم شهرداری را شکست بدهد و جام قهرمانی این پیکارها را بالای سر ببرد. در این رقابت ها فاطمه سلطانی از تیم سرمیاشت از سوی کادر فنی برگزاری این پیکارها لقب بهترین بازیکن میدان را به دست آورد. این رقابت ها به منظور حمایت از ورزش و نهادی نشدن فرهنگ همدیگر پذیری برای دو روز میان 6 تیم برگزار گردیده بود. روم در دیدار برگشت مرحله نیمه نهایی لیگ قهرمانان اروپا موفق شد با نتیجه 4-2 لیورپول را شکست بدهد، اما این نتیجه برای رسیدن به فینال لیگ قهرمانان اروپا کافی نبود. توجهتان به خبرهای این ساعت تشکر. وقت بخیر.